تصرف افغانستان از جانب طالبان در تاجیکستان واکنش‌های گوناگون را به بار آورده است. چند پیش امام علی رحمان پرزیدنت تاجیکستان گفت اگر در افغانستان برای زور و بی در نظر داشته حق تاجیکان حکومت تشکیل شود آن را اعتراف نمی‌کنند. مردم عادی در تاجیکستان به این گفته‌ها چی نظر دارند و عموماً واکنش آنها به حادثه‌های اخیر افغانستان چیست؟ همکارم مومین احمدی تازه از تاجیکستان برگشته است و با ساکنان صحبت کرده و حالا با ما در استودیو قرار دارد. سلام مومین، و بگو که مردم با این حادثه های افغانستان چی نظر دارند و برایت چی گفتند؟ بله شهلا، در تاجیکستان در مسئله پیروزی طالبان در تاجیکستان مردم به 3 گروه تقسیم شدند. برداشت از تقسیم ساکنان به 3 گروه از صحبت با خود ساکنان و پیگیری نظرهای آنها در شبکه‌های اجتماعی به دست آمد. البته گروه اول روشنفکران هستند که بیشتر پیروزی طالبان را شکست تاجیکان آن سوی رودی آمو می‌دانند و این را خیلی با درد قبول کردند. آنها طالبان را گروه پشتون محور می‌دانند و بر این نظرند که طالبان از دیگر اقوام از جمله تاجیکان که اکثرا ضد این گروه می‌جنگیدند قصاص می‌گیرند. گروه دوم که اکثرا ساکنان عادی و چندان مذهبی و سیاسی نیستند بیشتر ظاهربینند و گروه با ریش و مویلب‌های بی‌ترتیب آنها را به وحشت انداخته است. یکی از آنها گفت که شکل ظاهری طالبان برایش ترسناک است و حتی از دیدن نوارهای آنها خوشش نمی‌آید. این گروه نیز از سر قدرت رسیدن دینداران به گفته آنها متعصب سخت نگرانند و ترس از آن دارند که آنها روز گروه‌های هماندیش خود را به تاجیکستان تشویق خواهند کرد. گروه سوم مذهبیان و افراد ناراضی از سیاست‌های حکومت تاجیکستان هستند که به شکل از پیروزی طالبان خوشحالند. این گونه افراد البته در کشور خیلی کم دیده میشند ولی به شکل‌های مختلف نظر خود را میگویند. مومین، یک نوع در جامعه تاجیکستان خوشبینی به جبهه مقاومت ملی زیر رهبری احمد مسعود در ولایت پنجشیر نیز دیده می شود. آیا طرفداران این جبهه بر کدام اساس به پیروزی احمد مسعود امید می‌بندند؟ ببینید شهلا، امروز واقعا در تاجیکستان خبرها از پنجشیر را جدی پیگیری میکنند. پنجشیر یگانه ولایت است که به طالبان تسلیم نشده است. در 2 روز اخیر درگیری ها در پنجشیر با طالبان صورت گرفته است ولی هنوز این گروه وارد این وادی امکانی وارد شدن نداشته است. خوشبینی ها به مقاومت در پنجشیر نیز به حد زیادند که گاهی در پشت آنها واقعیت های افغانستان نادیده گرفته می شود. احمد شاه مسعود پدر احمد مسعود با در نظر داشتی سهم داشتن در آشتی دو طرف در جنگ داخلی تاجیکستان در داخل تاجیکستان آبرو دارد. اگر بخش تاجیکی شبکه‌های اجتماعی را نگاه کنیم، ده‌ها عکس و ویدیو و خبرهای مربوط به جبهه مقاومت ملی نشر و بازنشر می‌شوند و زیر آنها ده‌ها نظر و پیشنهادها را می‌توان دید. آنها خوشبینند که احمد مسعود با در نظر داشتی آنکه اکثر مردم افغانستان ضد طالبانند حتما پیروز می‌شود. آیا به کدام دلیل می‌خواهند که تاجیکستان به احمد مسعود کمک کند؟ پیشنهاد کمک به احمد مسعود پس از اظهارات امام علی رحمان که با صراحت گفت اگر در حکومت افغانستان سهم تاجیکان نادیده گرفته شود آن را اعتراف نخواهد کرد بیشتر شد. با 2 دلیل این پیشنهاد صورت میگیرد. دلیل اول این است که حق تاجیکان در افغانستان را تاجیکستان که خود را قبله تمام تاجیکان جهان می‌داند باید جدی بگیرد. دلیل دوم که پیشنهاد می‌کند این است که اگر در حکومت آینده تاجیکان حضور داشته باشند از هر حرکت‌های ضد تاجیکستان از خاک این کشور جلوگیری خواهند کرد. مؤلفان این پیشنهاد بر این نظرند که تاجیکستان با نگاه به آینده دورتر باید حتما در موضع خود باقی ماند و از حق تاجیکان در این کشور حمایت کند. بله، سپاس مومن برای صحبت.